برادرای عزیز و گرامی، امروز کدامی تو بیچارا در روسیه کار کردید؟ کدامی شما گویم در همین هوای سرد در دستی گویم در یکان خاندانی کار کرده ایستادید، در یک حالتهای وزنی خوراکی خوب ندارید، پوشاکی خوب ندارید. برای شما چی در کار آرد بیزانو؟ برای شما چی در کار فاتحه کردنو؟ برای شما چی در کار 2 روز 3 روز مردم توی دادنو؟ همینا چه حاجته؟ چه حاجته؟ بازم آن که این خراجات ها را شما در نزد خدا باز جواب بگویید. این مالی که الله داده از حکومت $1000 میتد، از پسش 100 ریویزیون تفتیش دارد. این مالی که الله میتد هزارها ریویزیون از پس این مال نظارت دارد. نمیتانی پول از دست میگیرد، بیمار و قشاق ناتوان میگردی. از زمانی که حبیب خدا اللهم انی اعوذ بک من الکفر والفقر دعا کردن، خدایا از گویم کفر، عملهای کفرانه امتهای مرا نجات ده، از فقر ما را نجات بده. پس وقتی که از فقر حبیب خدا دعا میکرد که ما نجات یابیم، آیا این برای ما برکت نیست؟ این برای ما بهبودی نیست؟ من فقط خواهان او هستم که شما کم خراجات باشید، اسراف نکنید، زیرا الله اسرافکار را دوست نمی‌دارد. شما هر چی دارین در جان خودت صرف کن، در جان زن، در جان فرزندها صرف کن. برای بهبودی پیشرو بچت و فرزند و جامعت رو صرف کن. در این راه‌های نادرست برادرای عزیز مالهاتون را صرف نکنید، پولهاتون را صرف نکنید. و خدا اگر چند سومی داشته باشی، وقتی این معامله را میکنی الله را خوش نمی آید، همه مال تو را از دستت میگیرن. نگذاره نه آرد بیزان کنن و نگویم حتی ما را از نکاح سوال کرده بودن یاد داشته باشیم. ما گفتیم حتی همون نکاح را در روز توی کنیم، خاصه برای نکاح روز جدا نکنیم. و چی خاطر؟ به خاطری که خراجات کمتر شود. با همون آب نانی که در همون روز توی شما پخته کردین، با همون گویم که همون معرکتون هم گذرانید. و چی خاطر؟ به خاطری که اسراف کم شود. در کوچه ها 100 ماشین و 200 ماشین هم امروز با همون بود پرستی که در آغاز صحبتون گفتم، با همون لفت و بازی و با همون نغمه هایی که در کوچه ها داریم. جوانای عزیز بسیار شما را من میشناسم، در همون ماشین ها شما سوار هستید، با پیش همین مسجد گذشته راه ها را محکم میکنید. آیا از خدا نمیترسید؟ اینقدر ماشین بسیار چی در کار؟ چی در کار؟ آیا همین خراجات نیست؟ همین اسراف نیست؟ برای هر کدام او 3 لیتر یا 4 لیتر بنزین باید جدا کردن در کار. نکنیم برادرای عزیز، این خراجات های بی‌معنی را نکنیم. در اسلام ما خیر احسان وجود دارد، فقط برای شخصی که شرایط داشته باشد، برای شخصی که دسترس باشد. برای آدم کمبغل و بیچاره و ناتوان هیچ وقت اسلام خیر احسان گردن ما باز نکردن. همین روز گردن مانده، همین سال و چیل و پنجشنبگی و دیگر همین گوییم که خیر احسان های بیهوده را بار کردن، همینش بس نیست. باز اینا خود ما بالای خود ما جمع میکنیم، فردا باز جوانا بچه های ما تولد میشوند، باز اونا چی میگوید؟ اونا چی کار کنند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس